همه شما بینندگان عزیز، من علی مهربانی هستم. باعث خوشبختی منه که یک شب دیگه مهمون خانه شما هستیم با برنامه از وطن. امشب دوشنبه شب 25 خرداد با شما هستیم و قرار موضوعاتی رو بپردازیم که به اتفاقات روز هستش. هدف ما تو برنامه وطن مشخصه، میخوایم اخباری که پیرامونمون داره رقم میخوره با خبر باشیم، اما دیدگاه و هدف و امید ما بر اساس اتفاقات سیاسی و اجتماعی و اخبار پیرامونمون نیست. ما به وعده خداوند ایمان داریم، امید ما بر مسیح بنا شده. خب قبل از اینکه من بخوام معرفی مهمونا رو داشته باشم، چون شب شلوغی هستش، باعث افتخار منه که مهمانان بسیار گرانقدری کنار من هستن. اول میخواستم یه مقدمه‌ای رو بگم در رابطه با امشب. من ازتون معذرت میخوام که به واسطه برنامه وطن ما اجازه نمیدیم بعضی وقتا یادتون بره صدای ایشون یا چهرهشون رو با اینکه خودشون مردن، و منو ببخشید پیشا پیش. یه صدایی با هم گوش بدیم و صحبتمون رو شروع کنیم. فقط صدا هستش دیگه، گفتم حداقل چهرهشو نبینید دوباره. ملت ایران بگم جنگ نخواهد شد و مذاکره نخواهیم کرد. بله، میگن یه داستانیه، یه شغال گرسنه و فقیری توی شهر داشت میگشت که دنبال غذا بود. پاش میفته توی یه چاله و میفته توی در واقع خم رنگرزی. شغال که میاد بیرون میبینه رنگی شده، رنگی عجیب غریبی گرفته. شغال که زرنگ بود به ذهنش میرسه بره تو جنگل. میره داخل جنگل و میگه آی حیوونا، شیر، روباه، پلنگ، منو نگاه کنید، من پادشاه شما هم، من از آسمون اومدم. میگم چرا؟ میگه مگه تا حالا دیدید حیوانی مثل من رنگی رنگی باشه؟ باید شما هر روز برای من غذا بیارید. حیوانای جنگل شروع میکنن هر روز براش غذا میارن، تا اینکه بعد از مدتی یه دسته شغالی که داشتن دنبال شکار میکردن شروع میکنن به زوزه کشیدن. شغال قصه ما از غذا که نمیتونسته عادت خودشو کنار بذاره، اونم صدا رو میشنوه شروع به زوزه کشیدن میکنه و اینجوری میشه که دستش برملا میشه. همه ی حیونا میفهمن این شغالی بیش و معمولی نموده. وقتی به این داستان نگاه میکنیم، من اینجا نمیخوام براتون قصه بگم، ولی وقتی داشتم اینو میخوندم چقدر شبیه جمهوری اسلامیه. اومدش آخوندایی که پول میگرفتن اشک مردم رو درارن با عبای خودشون، با اون خاطراتی که پدر بزرگ و مادر بزرگای برای سنین من تعریف کردن، دورگرد بودن، شانسی به یه قدرتی رسیدن، به یه پول و پرهی رسیدن، اومدن حکومت کردن و دیگه شروع کردن به دروغ. آی ما قدرت اول منطقه هستیم، جزو 3 قدرت برتر جهانی هستیم، ما هدفمون از برنامه اتمی دوستانه است، حق مسلم ما. صدها میلیارد دلار رو هزینه این ایدئولوژی خودشون کردن، پول مردم ایران، پول من و شما، پولی که باید هزینه رفاه مردم ایران میشد. گفتن، شنیده بودید دیگه، میگفتن از از بعد هخامنشیان دیگه هیچ قدرتی تو تاریخ ایران زمین نبوده دریاهای ایران رو این شکلی سلطه داشته باشه. تنگه هرمز برا ماه، نه جنگ میکشه، نه نمیدونم توافق میکنیم. صدایی که شنیدیم خودش که الان هنوز هم خاکش نکردن، خودش کشته شد. هم جنگ کردن، هم مذاکره کردن و هم مجبور شدن توافق کنن. میدونید چرا؟ چون ماهیتشون اینه، دنبال منفعتشونن. اینا دنبال اینن که ببینن کجا براشون سود داره. الان که پاشون به خطر افتاد مجبور شدن قبول کنن. سرتون سر درد نیارم، من معرفی میکنم مهمانانمونو. خیلی خوشحالم که امشب کیش هرمز عزیز در کنار من هستن. دکتر هرمز عزیز، خوش اومدید به برنامه خودتون. خوشحالم هستیم، مهمانای عزیزمون هم هستن که مشتاقیم ازشون بشنویم. بسیار عالی. بله، من مهمانان عزیز رو معرفی میکنم. آقای دکتر ساسان توسلی عزیز که به عادت دوشنبه ها مهمان برنامه ما هستن. کشیش ساسان عزیز، خوش آمده هستید و شما ما رو از چند وقت پیش منو دعوا کردید که دیگه اون توضیحات اولیه رو در موردتون نداشته باشیم، ولی خب برای اون دسته از افرادی که شاید برای بار اول برنامه ما رو دارن میبینن، علاوه بر این که شما کشیش هستید، دکترای الهیات خودتون رو دارید که در جامعه مسیحیان و به ضد اسلام بسیار
اسمتون درخشان هستش با سابقه‌ای که دارید. و در کنار شما آقای کارمل ملامت عزیز هستن که به عنوان خبرنگار فعال سیاسی حضور دارن تو برنامه امشب ما و ایشون هم سابقه در واقع وکالت دارن، وکیل بین‌المللی هستن و ما معمولا موضوعاتی که به کشور اسرائیل یه سرش ربط پیدا میکنه از ایشون بیشتر استفاده میکنیم به دلیل در واقع اشراف اطلاعاتی که دارن. عزیزان آقایان خوش آمده هستید. خب با اجازهتون زنده باشید. متشکرم از هر دوی شما عزیزان. با اجازهتون ما برنامه رو شروع کنیم. با توجه به اینکه موضوعاتمون زیاد هستش و میخوایم امشب صحبت کنیم، برای اینکه ورود کنیم به بحثمون بریم یه ویدیویی رو از یه تحلیلگر، حالا به اصطلاح تحلیلگرای جمهوری اسلامی ببینیم که شبکه‌های خود صدا سیما پخش شد، تو سوشال مدیای در واقع جمهوری اسلامی پخش شد. بریم اول ویدیو رو ببینیم، بعد از اون شروع میکنیم به بحثمون. یا آقای تحلیلگری، حالا من توضیح بیشتری نمیدم. اونورم میگم دستاورد، اگه بخواید در مورد دستاوردهای جنگ هم صحبت میکنم که به نظرم برخلاف شروین یکم فراتر از اون، شاید نزدیکتر میلاد، به نظرم خیلی درخشانه و تاریخ ایران حتی به قبل و بعد از این. یعنی به نظرم سردار تنگسیری که اسمش آوردی، من به نظرم تمام آدم، به نظرم حتی خود رضا شاه، حتی عباس میرزا، همه اینا افتخارشون بیان با سردار تنگسیری بشینن 5 دقیقه. یعنی یک دولتی حمله کرده به این عظمت، بزرگترین دولت. شما قبلا درو وا می‌کرد یارو از این کشور رد شه، یا شاه تو با یه تیپا مینداخت بیرون، یا مثلا چه میدونم اینجوری. این اومده وایساده و تمام نیرو و مکانیزم. فقط تنگسیری فقط این نیست، تنگسیری یه تئوریسین جنگ نامتقارنه و تو این وضعیت. بله دکتر ساسان عزیز، با اجازهتون من از شما میخوام سال اولمو شروع کنم. ما قبلا عادت کرده بودیم که واعظان مذهبی مسلمان‌ها، همون آخوندا، مداها، روزخونا شروع میکردن، حالا تعریف روایت میکردن، دستاورد در میآوردن از هر چیزی برای خودشون. ما امروز داریم نگاه میکنیم که یه سری از اساتید دانشگاهی، تحلیلگران، چهره‌های رسانه‌ای، اینا شروع کردن تحلیل کردنایی که با منطق عموم مردم، تازه نه بخوایم بگیم متخصصان، جور در نمیاد. من میخوام بدونم جا عوض شده، سطح علم و سواد پایین اومده، اصلا دلیلش چیه، یا یه راهبرد ریشه‌ایه که جمهوری اسلامی بهش رجوع پیدا کرده؟ مرسی. من این گفتگویی که الان نشون دادی چند ثانیه‌اش رو، البته من فکر نمی کنم تو صدا و سیما پخش شد، ولی توی یه کانال یوتیوب تو سوشال میدیا خیلی انعکاس پیدا کرد و یه گفتگوی 5 ساعت و 38 دقیقه‌ای هست که بنده همش رو تماشا کردم تو این چند روز و توی سوشال میدیا بیش از 200,000 بار ویو شده در کانال یوتیوب. اولا باید بگم خیلی خودم لذت بردم، خیلی چیزا یاد گرفتم از تاریخ ایران. بالاخره این افراد متفکری هستن، نویسنده، محقق. ولی قبل از اینکه وارد یه چند تا نکته خیلی سریع بشم درباره گفتگوی این آقایون، من با یه شخص عزیزی تو زندگی خودم که تو ایران زندگی میکنه یه گفتگویی داشتم 1-2 هفته پیش و ایشون هیچ ارادتی هم به جمهوری اسلامی نداره، ولی میگفت ساسان ما باید یواش یواش ایران رو عوض کنیم، ما باید ایرانیا باید کتابخون بشن، باید فرهنگ عوض شه، جامعه عوض شه، حالا جمهوری اسلامی هم حالا باشه مهم نیست، ما باید شروع کنیم به عوض کردن. و خیلی برام جای تعجب بود که یه همچین عزیزی همچین نظری میده که آقا این جمهوری اسلامی رفتنی نیست، ما باید آگاهی‌های خودمون و قوت اجتماعی خودمون و جامعه مدنی خودمون رو قوی کنیم. این پیش ذهنم بود و وقتی این گفتگو رو شنیدم واقعا جا خوردم که اینم قسمتی از جامعه ایرانی حالا با یه همچین افراد مثلا اینتלקچوالی داره این روایت خیلی جا میفته که جمهوری اسلامی، اون آقایی که الان داشت صحبت میکرد از تنگسیری، میگفت آقا من از بچگی میگفتن اینا 1 سال دیگه میرن، 2 سال دیگه میرن، اینا جایی نمیرن، اینا همینجا هستن. پس ما باید جامعه رو قوی کنیم، جامعه مدنی رو قوی کنیم، حقمون رو بگیریم. و این برام نکته جالبی بود. حالا اسم این برنامه، این گفتگو، من یه عکسی گرفتم، من با هیچ کدومشون قبلا آشنا نبودم. اسم برنامه بود جنگ، مردم و آینده ایران. و این متفکر دست راستی شخصی به نام شروین وکیلی، خودم امروز ازش 3 تا کتاب سفارش دادم، تسلط داره به تاریخ ایرانیشون، میخوام آشنا بشم. شروین وکیلی که طرف ملیگرایی و من طرف مردمم و حکمت مردم و تاریخ و تمدن ایران و ما یک عالم بینش داریم، اخلاقیات داریم،
ایده انسان کامل و خلاصه ما میتونیم و ما باید رشد کنیم و قوی شیم. شروین وکیلی وسطی که ازش گفتی یک آقای چپگرای به قول خودش پسا مدرن و پسا نیهیلیست. ایشون گفت من هم ارادت به چگوارا دارم هم امام حسین دارم، اهل مبارزه است و اهل نمیدونم معنایی نیست، حقیقتی نیست، ولی باید برای یه سری ارزش ها ما مبارزه کنیم. ایشون اسمش هست محمد مهدی اردبیلی و اون دست چپی آقای میلاد دخانچی که از اسلامگرایی دفاع میکرد، خیلی مدافع انقلاب ایران و آقای خمینی و از اسلام سیاسی ایشون دفاع میکرد. حالا اینو دارم میگم، خیلی جزئیات میشه گفت درباره این سه متفکر، ولی لب کلام یه سایتی رو اول اصلا خوندم که لب کلام رو میگم دیگه، زیادی صحبت نمی کنم. یه نقدی از این افراد تو یه صفحه دیدم نوشته بود واعظان بی ابا تئوری بافان قدرت، که بله در قدیم حکومت از افراد خودش استفاده می کرد، ولی امروزه قدرت نه از زبان واعظان رسمی بلکه از زبان کسانی سخن می گوید که ظاهرشان مستقلتر، زبانشان پیچیده تر و روایتشان فرهنگی و فلسفی تر است و چه بسا حتی مخالف جلوه می کنند. و شاید خطرناکترین لحظه همین است، وقتی که قدرت به زبان معمول و مستقیم خود سخن نگوید. و هر سه این افراد با تمام اختلافاتی که داشتن، صحبت از این بود که اسرائیل و آمریکا استعمارگرن، امپریالیستن، به ایران تجاوز کردن، ایران چقدر قدرتمنده، ایران باید قدرت خودش رو چطوری نشون داد. اون آقای شروین وکیلی که قبلا گفته بود اون آقای قاسم سلیمانی یک قهرمان ملی هستش، این آقا هم که دفاع از آقای تنگسیری میکرد و ایران رو خیلی مظلوم جلوه میدادن که داره علیه استعمار جهانی و امپریالیست جهانی مبارزه میکنه با چه پیروزی. و هیچ اصلا اشاره‌ای که آقا ایرانی که صبح تا شب میگه من میخوام اسرائیل رو محو کنم، کاونتداون نابودی اسرائیل تو در و دیواراشه، به همسایه ها حمله کرده بدون که همسایه ها به ایران کاری کرده باشن، همسایه های عرب. و پیروزی ایران هم چی بوده؟ گروگانگیری. پیروزی نظامی ایران و موشک و تانک سیری و اینا کاری نکردن، اینا اصلا به جایز آنچنان نزدن، ولی شروع کردن موشک باران زیرساخت‌های کشورهای همسایه، گروگانگیری تنگه هرمز که آقا من با یه پهپاد و مین میتونم اقتصاد دنیا رو گروگان بگیرم و اینطوری به عنوان ایران مقتدر و پیروز گفتن که بله اینا هستن، جایی نمیرن، ما فقط باید جامعه رو قوی کنیم که حق و حقوقشون رو بتونن بیشتر بگیرن. این لب به کلام این 5 ساعت و 38 دقیقه این آقایون بود. بله خب این خیلی سوالات زیادی از توش در میاد، ولی میخوام بتونیم به یه جنبندی هم برسیم، ادامه بدیم. من سوال بعدی رو از شما میخوام بپرسم که هرمز عزیز، خب این افرادی که دارن توجیه فکری تولید میکنن در واقع و صحبت میکنن، یه قطعاً یک مسئولیت اجتماعی، مسئولیت اخلاقی متوجهشون میشه. اما سوالی که من میخوام از شما بپرسم، اینا که دارن این کار رو انجام میدن، آیا فرقی بین اینا هست با کسی که قدرت دستشه، مجری در واقع قدرت هستش، شخصی که داره حکومت میکنه، دستور سرکوب میده، دستور میده توافق نکنید، توافق بکنید، صلاح مردم رو نمیخواد؟ آیا اینا هم تو همون طبقه قرار میگیرن یا نه بین اینا فرق هست؟ گناه اینا یا به اصطلاح بخوام بگم خون اینا رنگین‌تر هم محسوب میشه؟ حالا هدف دارم از پرسیدن این سوال. بله خب زمینه فکری و سابقه اینا رو من خوب نمیدونم که به چه دلیل هست، ولی واضحاً آنچه که میگن با صحبت‌ها و افکار مردم ایران کاملا مغایرت داره. حالا به چه انگیزه‌ای و از کجا میگن به جای خود. الان مردم ایران نگرانن با این توافقی که بین ترامپ و جمهوری اسلامی شده، اونا اصلا تو فکرهای دیگه هن. مردم ایران نیستن که حالا این میگه، اینا براشون بازه، این مصاحبه ها براشون باز هست. یک انسان معمولی تو ایران الان نگرانیش اینه که فردام چی میشه، این توافق رو زندگی من چه تأثیری میذاره، آیا جمهوری اسلامی باز منابعی رو به دست میاره که با اون منابع بزنه تو سر من و باز هم کشتارش ادامه بده، آیا برای من امیدی هست یا نه؟ و نگرانی مردم ایران الان اینه و این که الان چی میشه و چه تأثیری این توافقنامه، همه چی تموم شده، شاید اینو باید باز کنیم که یک توافق خیلی محدودی هست
و نهایی هم نیست و تازه قرار هستش که راجع به چیزهای دیگه صحبت بکنن. ولی توافق موقتیه که شما تنگه هرمز رو باز کنید، ما هم محاصره رو برمی‌داریم تا بعداً صحبت کنیم. ولی خود این هم چرا این انجام شد هم به نفع آقای ترامپ هست که تو این شرایط خیلی روش فشار هست و بهش خیلی حمله میشه و با جام جهانی و بعدم سالگرد 2250 سالگی آمریکا شاید میخواسته که یه مقدار اینجا فعلا آرامش باشه. قیمت نفت بلافاصله پایین اومد. بله، المان‌های زیادی. حالا توافقو چون بهش میخوایم اساسی با آقای معلومات عزیزم ورود کنیم، از شما بپرسم این همین مبحثی که هستش، آخه تو صحبت‌های این آقایون میبینیم شروع میکنن احترام از یک شخص رو تبدیل به تقدس اون شخص میکنن. من میخوام از این جنبه نگاه کنیم. خب ما به نظرم واضح تمومه. یعنی آخه ما مسیحیت هم ما اینو داشتیم، تو تاریخ مسیحیت هم نگاه میکنیم احترام باید گذاشته بشه به رهبران کلیسا، حالا اصلا به هر کسی، از خانه و خانواده آدم شروع میشه. اما اینکه میاد به تقدیس بودن و مقدس بودن یه فرد تبدیل بشه، ما مسیحی‌ها چجوری باید حواسمون باشه که این اتفاق یه تجربه‌ای که داشتیم اجازه ندیم دوباره بیاد. میشه گرفت و ما مسیحیان همیشه میگیم که ما انسان رو هیچ وقت بالا نمیبریم. همیشه تو این کانال گفتیم که اعتماد به انسان نکنید و آقای ترامپ هم اعتماد نکنید، اینشون هم بالا پایین داره و هیچ کس هم به فکر مردم ایران نیست. الان تو همین توافق اگر به جایی برسن که فقط خیال آمریکا و خیال اسرائیل، این البته آقای معلومات باید بیشتر باز کنن، اگر خیالشون راحت باشه از مسئله اتمی، توافق هم میکنن، هم کشورهای اطراف از این میترسن. این نیست که حالا باشه میخواید مردمتون رو بکشید، فقط ما بمب اتمی نداشته باشید، ما در خطر نباشیم. پس این مسائلی که داره پیش میاد، مردم ایران اینا براشون بازه، این صحبت ها و اینا رو فیلم ها رو نمیبینن، براشون مسائل مهمتره، مسئله آینده است. اکثریت مردم بله. یه سری هستن به هر حال این کسایی که فکر می‌کنم فریب خورده نظام. دکتر ساسان گفتید فکر کنم 200,000 نفر اگه اشتباه نکنم تو یوتیوب گفتید ویو خوردن. خب بخش عظیمیش واقعا فریب خورده ها هستن که کار ما همینه که اینجا صحبت کنیم، اینو بازش کنیم برای اون قشرمون. حالا آقای معلومات عزیز، من ممنونم از صبر و شکیباییتون، چون من میخوام با شما توی توافق که میرسیم و که هرمز هم میدونم اونجا میخوان صحبت کنم ورود کنیم. پس با اجازهتون قبل از اینکه از شما اون بحث بکنیم، از دکتر ساسان عزیز سوالی که دارم اینه که دکتر ساسان، خب من کاری با اینا ندارم که حالا اینا شما گفتید حتی به ظاهر شاید دیدگاه سیاسیشون با هم متفاوت باشه، اما حرفشون یکیه، به یک سمت و جهت دارن ما رو هدایت میکنن در اون حالا 5 ساعت خورده‌ای که صحبت میکنن. من سوالم اینه از شما، به ما یه انتقادایی وارد میشه، به خصوص به ما مسیحیانی که فعالیت سیاسی میکنیم و شاید نقطه نظر یا حزب خاصی رو عنوان نکنیم، ولی میخوایم صدای مردم باشیم، صدای مظلوم باشیم. این که میگن، من سوالم اینه که میگیم یک روشنفکری یه حقیقتی رو میدونه و اگه نمیاد اون حقیقت رو بازگو کنه، با ظالم دستش توی کاسه از خودمونی دیگه. من میخوام از شما بپرسم، آیا از نظر کتاب مقدس، از نظر مسیحیان، این که ما بدونیم، الان شما متوجه شدید این 200,000 نفر حداقل این ویدیو رو دیدیم، ما بخوایم بگیم 1/3 هم فریب خورده باشن، میخوایم دست اینا رو کنیم، میخوایم توضیح بدیم، نه منفعت و سودی داره. آیا این در راستای کتاب مقدس هست یا نه؟ چون من همین امروز کامنت های خیلی زیادی داشتم میدم، میگفتن که شما باید از امید تنها صحبت کنید و وظیفه کلیسا این نیستش تو قسمت سیاسی بیاد و شما رسالتتون رو از دست دادید. بله، خب ببین، همین جمله‌ای که گفتی، امید که فقط رو هوا نیست، امید که فقط این نیست که من امید دارم که وقتی مردم میرم بهش، این که تنها امید ما نیست. امید باید برای این دنیا حرف داشته باشه که آقا من چطوری میتونم رشد کنم در زندگی روحانیم، رشد کنم در زندگی، در روابطم، رشد کنم از نظر سلامتی در تمام حیطه‌های زندگی. پس امید داشتن بله خیلی مهمه و همین کاری که تجزیه تحلیل‌های سیاسی یا فعالیت‌های سیاسی اجتماعی حقوق بشری کاملا برای ساسان توسلی هدفش امید بخشی به جامعه است و این نکته خیلی هم مهمیه، چون همین امروز به خاطر این تفاهم نامه که هنوز توافقی هم نیست، تفاهم نامه اولیه است که شاید هم به هیچ جا نرسه، خیلی شاید ناامید شدن
و همین صحبت‌های این اینتלקچوالا میتونه خیلی ناامید کننده باشه که آقا جمهوری اسلامی حالا هست، باید عادت کرد، باید ساخت، باید خودمون رو عوض کنیم. مثلا آقای شروین وکیلی راه حلش این بود که بیایم اقلا صداقت رو، خودمون آدمای راستگویی باشیم، دانش بیاندوزیم، نمیدونم صفات اخلاقی رو در خودمون پرورش بدیم. اون آقایی که با ریش وسط بود، بیایم به رنج ها توجه کنیم. یعنی همه بالاخره یک صحبت های اخلاقی قشنگی میکردن، ولی آخرش اینه که آقا باید با این جمهوری اسلامی کنار بیایم، حالا هم اینا جایی نمیرن. ولی صحبت اینه که نه، اصلا ما ناامید نمیشیم، چون ایمان داریم که بر اساس حقیقت عدالت خدا ما ایستادیم. انسان مظلوم رو خدا میبینه، میشنوه و ما در کنار اون فریاد هستیم. خود آقای شروین وکیلی گفت تو تظاهرات 18 و 19 دی ماه شرکت کردش، گفت ولی من شعارا رو ندادم چون اون شعارا واقع بینانه نبود. پس خودشون دارن اعتراف میکنن که آقا میلیون ها ایرانی اومدن بیرون و شعارهایی دادن، فریادهایی دادن که خوشایند نیست، نه برای این آقایون نه برای جمهوری اسلامی، ولی من واستادم طرف فریاد 10 میلیون ایرانی برای آزادی و رهایی از ظلم و ستم جمهوری اسلامی، و این به نظر من کاملا بر اساس ارزش‌های انجیل هستش. بله، من فکر میکنم خیلی واضح و دقیق دکتر ساسان فرق فعالیت‌های سیاسی که ما انجام داریم میدیم و مشخص کردن با شبکه‌های خبری، کانال‌های خبری. ما نمیایم صرفاً یک فعالیت سیاسی انجام داده باشیم، اخبار رو تجزیه تحلیل کنیم. هدفمون این هستش که واقف باشیم و بتونیم امید و اتفاقاً تو جامعه جریان ببخشیم، چون میدونیم آخرش چطور میشه، چون پیشگویی شده توی کتاب مقدس، کلام خداوند به ما گفته شده. من خب همونجور که بینندگان عزیز شما هم دیدید سعی کردم، ولی اجتناب ناپذیر بود. مهمانان ما هم کشیش هرمز عزیز هم دکتر ساسان از اشاره داشتن به توافق. خب این بزرگترین خبری است که در واقع تو این 48 ساعت گذشته شده و ممنون از صبر و شکیباییتون. دوباره آقای ملامت عزیز ورود می‌کنیم به بحث توافق و بعد در خدمت بقیه عزیزانم خواهیم بودش جلو ببریم. آقای کارمل ملامت عزیز، میخوام از این شروع کنم که توافق کردن، حالا تفاهم با هم انجام دادن، این شکلی بگم، کلمه‌مو اصلاح کنم، میشه این تفاهم دیروز و لحظه‌ای دونست که جمهوری اسلامی مجبور شد بین شعارهای گذشته‌اش و واقعیت امروز یکی رو انتخاب کنه؟ به نظر من جمهوری اسلامی اون پایه اول رو ورداشته واسه تسلیمش با این کار. در اصل گفته که قبول نکرده تمام حرفای آقای ترامپو، ولی اون پایه اول رو گذاشته که تسلیم بشه. گفته که ما در موضوع اتمی مذاکره میکنیم، نیابتیامون رو قطع میکنیم. یعنی قبول کرده که این موضوع رو صحبت بکنه و مذاکره کنه در موردش. اینا در اصل توافق کردن واسه یه MOU یعنی یک چارچوبی، یعنی هیچ چیزی کاملا تمام نشده، تکلیف نشده. فعلا قبول کردن که 60 روز دیگه مذاکره کنن و اون چارچوب رو قبول کردن. به نظر من این پله اول که جمهوری اسلامی قبول کرده که تسلیم بشه به آقای ترامپ، و آقای ترامپ هم یه چراغ سبزی بهشون نشون داده و گفته ما بندرها رو باز میکنیم، اجازه میدیم که شما بتونید نفتتون رو بفروشین، حالا بیاین پای میز مذاکره که مشخصات بیشتری رو راجبش صحبت بکن. بله، البته دیدید که این تفاهم یا حالا طبق توضیحاتی که آقای ملامت عزیز دادن به صورت در واقع الکترونیکی هم امضا شد. من فکر کنم غریب آبادی انقدر خودکار دزدید دیگه اینو الکترونیکیش کردن و اینم جای بحث جالب بودش. ولی برگردیم رو صحبت. من با شما ادامه میدم و بعد از دکتر ساسان عزیز میخوام سوالمو بپرسم و بعد هم کشیش هرمز عزیز که کنار من حضور دارن. به مدت 2 ماه
طرفداران تندرو آقای ملامت عزیز در خیابان هر شب حضور پیدا کردن، پرچم گرفتن، تکون دادن، گفتن راه حسین رو ما ادامه میدیم. حالا که بابا یزید که بیعت کردن اینا، ولی طبق داستان خودشون کامل اصلا دیگه شیعه اسلام اینا خواستن، اصلا فاکتور باید گرفته بشه. اما الان ما داریم میبینیم درون کشور وحشتناک اختلاف به وجود اومده. یعنی من نخواستم فیلم ها رو پخش کنیم ببینن که تظاهرات ها چی دارن میگن، شعار میدن، میگن اعدام کنید، مرگ بر اینها، اما خودشون میگن آقا چطور میشه. یه پلاکاردی رو من دیدم که یک خانوم چادری یه پلاکاردی رو گرفته بود، روش نوشته شده بود آقای ملامت عزیز که چطور رهبرمون مجتبی خامنه‌ای برای روز درختکاری بیانیه میده، برای این تفاهم نده. یعنی اصلا به این اتفاق، به این درجه رسیدن که شک دارن اصلا خامنه‌ای، مجتبی خامنه‌ای قبول کرده نکرده. حالا سوال من از شما اینه، زیاده گویی نکنم، که آیا نظام میتونه این دو دستگی رو که خودش باعثش شد، یعنی دسته چاقو این دفعه داره خود چاقو رو میبره، خودش اومده این کارو کرده و تو تله خودش افتاده، رو میتونه کنترل کنه و سربلند بیاد بیرون، یا فکر میکنید اینجا گاف بزرگی رو دادن؟ به نظر من اینا نمیتونن دعوایی که بین خودشونه خود رژیمه قطع کنن و من فکر میکنم این یه موفقیت آقای ترامپه. در اصل اون یه جنگ روانی شروع کرده با جمهوری اسلامی که فروپاشی بیشتر بشه داخل کشور بین پشتیبان رژیم و اون کاملا میدونه که داره چی کار میکنه و داریم میبینیم که بین همدیگه کسانی که پشتیبان این رژیمن دارن دعوا دارن با همدیگه، جونشون به جون همدیگه افتادن و به نظر من این یه آینده مثبتی نیستش. این اولین پایه است واسه نابودی رژیم، واسه اینکه دیگه حتی با همدیگه هم هماهنگی ندارن. بله، بریم یه ویدیوی کوتاه با هم ببینیم، برگردیم با من سوالات خودم از گیش هرمز عزیز و دکتر ساسان عزیز و جناب آقای ملامت عزیز ادامه خواهم داد. با ما همراه باشید. کجای دنیا سراغ دارید شما یه ملتی رو که بیاید حمله مثل حمله عرب، حمله مثل حمله مغول، حمله مثل حمله تاتار رو تحمل بکند و رسم زندگی و تمدن رو به اونها بیاموزد، متمدنشون کند، در کوره درک و فهم و شرف و شعور خودشون ها رو ذوق بکنند. ملت ایران به حکم دلایل تاریخی، به حکم مدارک تاریخی، به حکم همین بقامون، به حکم همین چهره هامون که 30 قرن نتونستن چهره ما رو عوض بکنن، نه چهره صورتمون رو، نه چهره سیرتمون رو، ما یک ملتی هستیم که در مقام مقایسه از وطن پرست‌ترین ملل. نکته بعدی، خیلی من از نکته بعدی که میخوام بگم خیلی جای ناراحتی بیشتری داره. من یه بار میخونم متن رو. با امضای یادداشت تفاهم، اونی که مبنای کار الان، جمهوری اسلامی ایران بلافاصله، پس نیاز مذاکره هم نداره، ترتیباتی را با حد اکثر تلاش خود اتخاذ خواهد کرد تا رفت و آمد کشتی‌های تجاری که مال هر کشوری از خلیج فارس به دریای عمان و بالعکس باز شود. پس این ترتیبات برای باز شدنه، نه اینکه ترتیبات ما اینجا اعمال. اون نسخه‌ای که گفتید دادید به رسانه‌ها متأسفانه اومده ترتیبات مدیریتی ایران. آقا این از کجاش به دست آوردی؟ بنویسید آقا، ما که اتفاقا همینو می‌خوایم که شما بنویسید که اینجا با اعمال مدیریت که نیست. اومده که همین در واقع متنی که در اختیار رسانه‌هاست، بازگوشه تنگی اون ظرف 30 روز با ترتیبات ایرانی. کجا ترتیبات ایرانی داره؟ میگه ترتیبات یعنی مقدمات بیارید برای اینکه باز شود به نحوی که با توجه به ضرورت رفع موانع فنی و نظامی و مینزدایی توسط جمهوری اسلامی ایران، یعنی خودمون پیشنهاد دادیم، این همه هم تکلیف ماست، مینزدایی هم ما خودمون. بله، طی 30 روز عبور ایمن، این تکه آیه و نامحدود تمامی کشتی، این نبود تو نسخه قبلی. فرستادیم آمریکا گفت این کلمه هم باید بیاد. یعنی میخکوب کرده کار رو، اصلا جایی برای اعمال مدیریت ما. تقریبا برای آقایون خودمون هم روشنه
که اصلا ما الان فعلا 60 روزه رو که این 60 روزه قابل چی هم هست؟ تمدید هم هست. ما تنگی هرمز رو واگذار کردیم کامل باز بشه. بله دیگه کامل باز بشه. اصلا ایران هیچ گونه یه مقالطه انجام میدن میگن آقا این چه حرفی میزنن؟ الان سپاه ببین اعمال مدیریت میکنه. آقا چه حرفی میزنید شما؟ من گفتم الان سپاه اعمال مدیریت، سپاه پر افتخار با قدرت وایستاده داره اعمال مدیریت میکنه، اما وقتی که اینو امضا کردی سپاه باید بره عقب دیگه، نباید دخالت کنه. حرف اینجاست. میگم تو این متن چیه؟ دوستان ما هم اگه میخوان جواب بدن متن بیارن، همینجوری نگن نه متن تغییر کرده کدوم تغییر. خب بخون، اشکال نداره، ما از خودمون رو که تغییر کنه که توش بیاد اعمال مدیریت. نکته اصلیش اینه. بله مشاهده کردیم دیگه. این آقای محمود نبویان بود، نایب رئیس کمیته امنیت ملی مجلس ایران جمهوری اسلامی. دکتر ساسان عزیز، یه حکومتی که سالها هویت خودشو بر مجموعی از شعارها مرگ بر آمریکا، من داشتم دیشب فکر می‌کردم الان 22 بهمن اینا میخوان چی شعار بدن بیان تو خیابون؟ نه نمیتونن مرگ بر آمریکا بگن، نه چیکار میخوان بکنن؟ و خطوط قرمز خودش بنا کرده. خب حالا این تغییر خطوط قرمز، چیزایی که نبایدهاش بوده برای در واقع این 47-8 سال گذشته، چه تأثیری میذاره بر اعتماد حامیان و به خصوص نیروی سرکوبگر جمهوری اسلامی؟ سوال خوبیه، منم نمیدونم بتونم جواب خوبی بهش بدم، ولی خود آقای پزشکیان قبلا گفته بود که بعد از جنگ 12 روزه که اگر آقای خامنه ای رو دشمن میزد خود گروه‌های مختلف چطوری به جون هم میافتادن. و آقای پزشکیان خب صحبتش داره درست در میاد جلو چشم هممون که بالاخره فکشن‌های مختلفی هست و اینا به جون هم افتادن و خواهند افتاد و شدیدتر. تو همین گفتگوی 5 ساعته که تماشا می‌کردم اون آقایی که ریش داشت برگشت گفت نمیخوام کلمه‌ش رو استفاده کنم، کلمه به نظرم خیلی جالبی نیست، گفت ولی اگر آقای قالیباف الان بره تو اون شبا تظاهرات شبانه، خود قالیباف و مردم تیکه پاره میکنن. این خود اون آقا داشت اون برنامه میگفت. یعنی ببین داستان به کجا رسیده و این ادامه خواهد داشت و باید ببین این خودش یکی. ببین رژیم جمهوری اسلامی از دیدگاه بنده بعد از کشتار دیما دیگه هیچ مشروعیتی نداره و نباید داشته باشه در سطح جهانی. همه ما هم باید آستینامون رو بالا بزنیم، این رو اعلام کنیم به دنیا و نشون بدیم. ولی پس هیچ و در تاریخ هم نمیتونیم ببینیم کشوری که حکومتی که فقط با ترس و وحشت و تفنگ میخواد بمونه موندگار باشه. این پس یکی از اون بنیادهای امید منه، حقیقت تاریخ بشر و جامعه ما. پس اینا مشروعیتی ندارن، ولی حالا واسه این گروه طرفدار که یک نیمچه مشروعیتی مونده، همین به هم افتادن ها، همین دائم خط قرمز ها رو دوباره پاک کردن و دوباره نوشتن ها، بالاخره مسلما ریزشی خواهد بود واسه اون گروهی که با عقل و شعور داره نگاه میکنه که توی سران مملکت چه خبره. مرسی، ممنونم از توضیح کاملی که دادید. که هرمز، سوالی که من از شما دارم، خب جمهوری اسلامی تفاهم کرده حالا کوتاه مدت بازه زمانیش که از بحران اقتصادی نجات پیدا کنه خودش. من سوالم از شما اینه، الان داره دوچار بحران اعتماد میشه، کدومش خطرناکتره برای جمهوری اسلامی؟ اعتماد به کی؟ از دست دادن اعتمادش در میان حامیانش. خب این یک تفکر دوباره میخواد، چون جمهوری اسلامی الان کیه؟ با کی داره میجنگه؟ یعنی قدرت در دست سپاهه و این افراد داخل سپاه 2 ایده مختلف دارن ولی یک هدف مشترک. هدف مشترک اینه که ما بمونیم و قدرت رو به دست بگیریم. اون پولایی که بالا سری ما خورده بودن الان نیستن، حالا به ما برسه، قدرت به ما برسه، حالا نوبت ما بشه که بریم بیلیون بدزدیم و هم قدرت رو داشته باشیم هم پول رو داشته باشیم و اگر نشه که خیلی وضعمون خرابه، هم پول از دست میدیم هم قدرت هم جونمون از دست میدیم. من خیلی با این موافقم. پس این دو گروه در حقیقت یک هدف دارن، روشاشون فرق میکنه. هر دوتا ما داخل سپاهن. پزشکیان که اصلا تمام دنیا میدونه هیچ قدرتی نیست دیگه، به حساب نمیاد و هر دوتاشون به فکر مردم ایران نیستن این که چجوری باقی بمونیم. حالا 2 فکره، یکیشون میگه که الان این توافقا رو بکنیم، مسئله رو عقب بندازیم تا این ترامپ از اینجا بره، بعد دوباره با رئیس جمهور بعدی دوباره از صفر شروع میکنیم، فقط اینو بگذرونیم، زمان بخریم بمونیم فعلا و برای موندن
هر دوتاشون مسئله موندنشونه، چون هر دوتاشون میگن که اگر این جنگ و این وقتا رو تحمل کنیم، یا ترامپ داره کوتاه میاد که اینو به عنوان پیروزی حساب میکنن، بعد اینم ادامه میدیم تا این 2 سال هم تموم شه، بعد ما دوباره از صفر. پس بقا مال هر دوشون. یکیشون میگن با مذاکره میتونیم بقا رو داشته باشیم، عقب بندازیم، بگیم هستیم نیستیم، باشه ما توافق میکنیم نمیکنیم، باشه 6 ماه دیگه صحبت میکنیم، کاری که با رئیس جمهورهای قبلی کردن. الان همین هدفو دارن. اون طرف مقابل میگه نه این کارو نکنید، چون اینا دیر یا زود میزنن، ما رو میزنن، با این صحبت ها کار درست که به نظر غلط هم نمیاد تحلیلشون ها. یعنی من فکر میکنم از گروه اول منطقی تر تحلیلشون. میگن اینا هدف میزنن، پس ما همینجا دیگه عقب نشینیم، همینجا بیستیم، جنگ رو تحمل کنیم، با بمباران که نتونستن ما رو نابود کنن، بازم بیشتر هم بمباران کنن، بذار هر چی میخوان بزنن، ما تحمل میکنیم، دردشو مردم ایران میکشن، ما بالاخره از این دوران عبور میکنیم. اون گروه دوم میگن که بذار جنگ ادامه پیدا کنه، ما که چیزیمون نمیشه، حالا یه سری از سران ما رو زدن، تازه چه فرصتی هم برای خود ما پیش اومده، خیلی هم برای ما خوب شده. پس ولی اختلاف نظر روی این هست، در یه چیز با هم متحدن و اون اینه که جمهوری اسلامی بمانه. پس کاری نمی‌کنن، حالا این اختلافات هست ولی کاری نمی‌کنن که باعث فروپاشی باشه، چون هر دو میخوان جمهوری اسلامی بمونه، فقط روشاشون یکم فرق میکنه. اتفاقا نداشتم با خودم فکر میکردم اگه مجتبی خامنه‌ای وجود داشته باشه میگفتم چطور میشه کسی که باباتو کشته، بچت کشته شده، زنت کشته شده، دامادت، یعنی همه رو کشتن، بری با اینا تفاهم کنی؟ اصلا مگه چنین چیزی میشه که همین صحبت شما اینا حاضرن برای حالا مجتبی خامنه‌ای یا افرادی که پایینتر هستن، گفتید کسایی که فرصت دل دزدی اونقدر نداشتن الان بهشون رسیده و میگه خب چه بهتر دیگه، حالا من ایدئولوژی من میفروشم. اینا اصلا پایبندن به ایدئولوژیشون نیستن. حالا مثلا کمونیستا رو آدم نگاه میکنه، اونا پایبندن، حاضرن یه بهای سنگینی هم بدن، اینا نه، برای منفعت شخصیشون. من خیلی تحلیلتون رو قبول داشتم، ممنونم دکتر هرمز عزیز و آقای علامت عزیز. مردم ایران تو دلشون یه سری هم خالی شده دیگه، اسم تفاهم اومد، ترامپی که اومد گفتش برید ساختمان‌های دولتیتون رو تسخیر کنید، آینده حکومت براتون. البته یه تحلیلی هم هست که میگن اتفاقا منظورش پس از این تفاهم و توافق بوده موقعی که این انجام میشه. اما میخوام از شما بپرسم، اسرائیل یکی از مهمترین و شاید مهمترین مهره شطرنج خاورمیانه کجای کار قرار داره؟ برای ما توضیح بدید و بیشتر اینو برامون باز کنید که اسرائیل چطور خواهد بود. یعنی حاضره که دور تا دورش، حالا حوثی‌های یمن بهش حمله بکنن، لبنان باشه، حزب الله ادامه بده، دوباره تو غزه شروع بشه عقب نشینی کنه، حماس بیاد اسلحه برسه به دستشون. اونم که میدونیم تو این تفاهم یه صحبتایی از بعد از اینکه ایران عمل کنه احتمالاً یه سری مبالغی به دستش خواهد رسید، در واقع از پولهای بلوکه شده است و میدونیم که کار جمهوری اسلامی چیه، نصفش دزدیه، نصفش هم تزریق به این کمربند در واقع دفاعیه که به اسم خودشون تو خاورمیانه به خصوص دور تا دور اسرائیل کشیدن. آقای نتانیاهو چند روز پیش هم تو فضای مجازی هم تو اخبار گفتش که اسرائیل هیچ وابستگی نداره با این توافقی که امریکا و جمهوری اسلامی با هم دیگه رسیدن و ادامه دادن حمله شونو به حزب الله توی لبنان و گفتن که ما از مملکت خودمون دفاع میکنیم. حتی امروز حزب الله پهپاد فرستادن به طرف اسرائیل و اسرائیلی‌ها جواب دادن. امریکا هم بهش جواب داده، گفته که اسرائیلی‌ها حق دارن که از خودشون دفاع کنن، چه از حزب الله، چه از حماس، چه از جمهوری اسلامی. آقای نتانیاهو همونطوری که شما گفتین تا 4 ماه دیگه انتخاباته، میدونه که اگر کنار بکشه از لبنان و حزب الله این یه خودکشی سیاسیه واسه خودش، یعنی هیچ آینده دیگه نداره. به اضافه آقای نتانیاهو باید نگاه کنیم به اون کسانی که مخالفش هستن در دولت اسرائیل، یعنی اون چپگرا، تمام سرانشون، آقای بنت، آقای لپید، کسان دیگه، اونا همهشون
همین این سطح فکر آقای نتانیاهو رو دارن. میگن که سر ما رو که در ایران هستش باید بزنیم، واسه اینکه امنیت ما مهمتر از همه چیزهای دیگه هست. آقای لپید که بزرگترین مخالف آقای نتانیاهو، امروز یا فکر کنم دیروز یه خبری داد بیرون، حمله کرد به آقای نتانیاهو، گفت ببین تو ضعیف بودی، تو نتونستی جلوی امریکا رو وایسی، جمهوری اسلامی به تو شکست آورده. یعنی در اصل تمام کسانی که در دولت اسرائیل هستند، چه مخالف نتانیاهو چه اونایی که پشتیبان نتانیاهو هستند، میدونن که امنیت اسرائیل تو خطره و به هیچ عنوان کنار نمیکشن از دفاع از مملکت خودشون و نابودی جمهوری اسلامی. یعنی دارن به خودشون میگن هیچ فرصتی بهتر از این دیگه نیستش. اکثریت سران سپاه نابود شدن، خامنه ای نابود شده، به امکان زیاد پسرش هم نابود شده، اقتصاد جمهوری اسلامی خراب، فروپاشی، یه نوع فروپاشی شروع شده. یعنی هیچ فرصتی بهتر از این نیستش که ما سربنیز کنیم این رژیمو. و میدونن که جمهوری اسلامی مرده. اون جمهوری اسلامی که من و شما میشناختیم مال 1 سال پیش، 6 ماه پیش، 2 سال پیش دیگه نیستش. این رژیم مرده و اسرائیل که اینقدر هزینه گذاشته، اون وزارت اطلاعاتش، موساد، اینقدر خرج کردن، اینقدر زحمات‌های کشیدن که نابود کنن این رژیمو، من نمیبینم، من فکر نمی کنم که کنار بکشن از کاراشون و پشت پرده به امکان زیاد ادامه بدن تا این جسد مرده این رژیم رو دفن کنن. این میتونه یه امید خیلی خوبی باشه واسه مردم ایران که امریکا هر کاری که کرد، ولی هیچ کسی، حتی آقای ترامپ، حریف اسرائیل نمیشه. اونا در فکر خودشون هستن. و به صحبت شما آقای دکتر شریعت، مردم اسرائیل، نه فقط آقای نتانیاهو، مردم اسرائیل به فکر مردم ایرانن. فراموش نکردن محبت‌های مردم ایرانو. در دوران هخامنشی رو من نمیگم، من دارم میگم در دوران رضاشاه، در دوران شاه سابق خیلی خدمت کردن این خاندان پهلوی به یهودیان، چه یهودیان ایران چه یهودیان اروپا در دوران هولوکاست. حتی یهودیان عراقی پناهندگی پیدا کردن در ایران 70 سال پیش، 65 سال پیش. همه این چیزها رو یهودیان و اسرائیلیان فراموش نکردن و میدونن که مدیون مردم ایرانن. و میبینیم که هنوزه شاید تمام دنیا، امریکا، مردم ایران رو فراموش کرده باشن، ولی اسرائیلیا، مردم اسرائیل، من کاری به دولتش ندارم، مردم اسرائیل هنوز صداشون رو بلند کردن واسه مردم ایران و به فکر اون دوستی هستن، هنوز هم تظاهرات میکنن. آقای نتانیاهو هم که دیدین چند هفته پیش مصاحبه‌ای داشت با شبکه CBS، گفت مردم ایران تو فضای مجازی به من میگن بیبی جون، واسه من عشق دارن و من همچنین واسه اونا عشق دارم. من باور نمی کنم که اسرائیل فراموش کرده باشه مردم ایرانو و هم میهنانمون در داخل کشور باید این امید داشته باشن که حتی اگه امریکا هم فراموش کرده باشه، اسرائیل فراموش نکرده، فراموششون نکرده. نخواهد کرد. بله، من اجازه بدید یه سوال کوتاه ازتون بپرسم. من بچه‌ها میخوام 15 دقیقه رو امروز اوور بریم داشته باشیم، چون حیفه من با مهمانانی که دارم سوال هنوز از دکتر ساسان عزیز دارم. یه پیغام علی جان، من میخوام بپرم این وسط یه چیزی بگم. آره مرسی که این وقت چون خیلی به دلم بود، به خصوص صحبت‌های برادرمون رو که الان شنیدم، چون من میدونم همین میگم این صحبت این آقایون به اصطلاح روشنفکر که بنده 5 ساعت وقت گذاشتم نشستم گوش دادم و شاید خیلی از ایرانیایی که الان دارن به ما گوش میدن، چون یه تهمتی علیه مسیحی‌ها و کانال‌های مسیحی زده میشه دائم. این آقایون هم تیکه انداختن تو این برنامه که ماها مسیحی‌های صهیونیستی هستیم، مسیحی‌های امپریالیست هستیم، ما علیه ایران هستیم. اینا خودشونو طوری نشون دادن که دلشون برای ایران قوی، ایران مقتدر، ملت ایران، افتخار ایران، و ما انگار طرف استعمارگر و امپریالیست ایستادیم.
و همین صحبت هایی که آقای ملامت الان کردن که نه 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 نه، ما طرفدار مردم و ملت ایرانیم و همچنین شخصی مثل مردم اسرائیل هم طرفدار مردم و ملت ایرانند. ولی صحبت ما اینه، باور ما اینه، چه باور ما چه باور نتانیاهو و مردم اسرائیل، اینه که جمهوری اسلامی نه تنها نماینده مردم ایران نیست، بلکه یه حکومت خونخواریه که داره ایرانی رو میکشه و ایران رو نابود میکنه. پس اینکه این صحبت‌های ما تو تلویزیون‌های مسیحی، اون آقای شروین وکیلی حتی اصطلاح ایونجلیکال هم اشتباه گفت این مسیحیای ایونجلیزم، اینا همه تیپای صهیونیستی و امپریالیستن. نه، ما طرفدار صهیونیست امپریالیست استعمار نیستیم، ما طرفدار بشارت انجیل برای مردم ایران هستیم که ایران و ایرانی نجات پیدا کنه و همچنین برای افتخار این ملت ایران، سلامتی ایران، حفظ و شکوفایی مردم و ملت و کشور ایران هستیم. مشکل اینه که جمهوری اسلامی گروگانگیر که به اسم ملیگرایی و وطن و پرچم و ای ایران بخون و این حرفا داره ایران رو نابود میکنه. این خیلی نکته مهمیه که باید دائم تاکید کنیم. کاملا بدون هماهنگی. سوال من آخه اصلا از شما همین بود، می‌خواستم بگم دکتر سازان شما امیدتون چیه؟ که آخه من دیدم شما هر شنبه یک شنبه، اینو واقعا خارج از هر تملق گرایی میگم، که در تظاهرات ایالت خودتون شرکت کردید، تو برنامه‌های سیاسی. درسته شما تجزیه تحلیل‌های سیاسیتون تقریبا تا اونجایی که من اطلاع دارم درست بوده، اما تحلیلگر سیاسی نیستید. چی میشه که باور دارید به امید و آزادی ایران که خودتون بهتر گفتید دلیلش به کتاب مقدس هستش؟ و یه صحبت دیگه، ما ایران آزاد بشه قرار نیست در شبکه 70 دیگه ببندیم و بگیم خداحافظ، رسیدیم به انقلاب سیاسی، به رسالتمون رسیدیم. رسالت ما رو به درستی شما تمام شبکه‌های مسیح و مسیحیان رو توضیح دادید. من یه سوال خیلی کوتاه از شما آقای ملامت میخوام، جوابش هم کوتاه باشه. با توجه به صحبتاتون، شما از نظر شما انقلاب سیاسی ایران توسط دولت خارجی رقم خواهد خورد یا توسط داخل خود مردم، یا اینکه مردم به کمک دولت خارجی؟ من فکر میکنم شخصا که مردم خودشون این رژیم رو میندازن. به امکان زیاد امریکا، شاید اسرائیل کمکشون کنن پشت صحنه، ولی میدونن که ایران آزاد نمیشه بدون خود مردمش. اسرائیلی ها میدونن، امریکایی ها میدونن و اونا میدونن که بعد حمایت کنن مردم ایران و مردم ایرانن که باید مملکت رو پس بگیرن از این دیو. و خوشبختانه حالا نمیخواین قبول کنین که امریکا داره کمک میکنه. اسرائیل تمام وقت، تمام تلاشش این بوده که به مردم ایران کمک کنه و هنوز هم این هدف رو داره و انجام میده. مرسی، متشکرم از توضیحی که دادید. کیش هرمز عزیز، دیگه خدا میدونه من با شما هماهنگی نکرده بودم. ما همیشه اومدیم تشویق و تمجیدا رو گفتیم. من یه پیغامی امروز به دستم رسیده بود از بچهای سوشال مدیا، انتقاد به شخص شما بود. دوست داشتم بیام اتفاقا تو برنامه بخونم برای شما و شما به این پاسخ بدید. معمولا اما خب حالا منتقدینی که یه سری هستن که منتقد نیستن، فحاشی میکنن، اصلا نمیگه نقدش چیه، فوش میده میره. حالا دست در نکنه، مرسی باز اینکه وقت گذاشتی، کاری به اون نداریم. یه عزیزی پیغام داده که گفته، من از روی متن میخونم: هرمز شریعت عزیز، یاد بگیر از مسیح بگو، از کلام خداوند برای شنیدن و باز شدن چشما کافی است. یاد بگیر و چون عیسی صدایت رو بلند نکن تا یاد بگیر و چون عیسی صدایت رو بلند بکن. حالا اشتباه نوشته اینجا، من تصحیح میکنم. تا یهوه خداوند تو را به کار گیرد، نه درگیر مدیاها و کانالهای زمینی و انسانی و حتی مزدورها شوی. یه آیه هم بهتون گفتن، اشعیا 42:1-9 بهتون گفتن که خادم نیکو چه خادمی و من ازش حمایت میکنم. جواب شما به این شخص چیه و به این دیدگاه؟ در شبکه 7 به این مسئله سیاسی یه قسمتیه که ما در شبکه 7 ما 24 ساعت 7 روز هفته داریم راجع به همون که شما میگید صحبت میکنیم و دلیل هم داره. و دلیلش اینه که به عنوان یک مسیحی ما به همه ایران رو دوست داریم. ایران یعنی شما رو دوست داریم و شما زندگیت قسمت‌های مختلف داره.
سیاست روی زندگی تو تأثیر گذاشته و چون تأثیر منفی گذاشته ما در اونجا فعالیم به خاطر تو، به خاطر بیننده هامون، چون تغییر رژیم یا عدم تغییر رژیم رو زندگی تو تأثیر میذاره. ولی این محدود نیست. ما یک شبکه هستیم، به دنبال تبدیل زندگی ها هستیم. آمار ما نشون میده که چقدر و هر هفته و هر روز افرادی که زندگی هاشون عوض شده به خاطر کار خدا از طریق پیغامایی که ما میدیم، افراد از اعتیادها آزاد میشن، از بیماری ها آزاد میشن، ازدواج ها شفا پیدا میکنن. همین امروز صبح یک شهادت عجیبی شنیدیم از شفای دو نفری که طلاق گرفتن، اصلا جدا شده بودن. ما این شهادت دوشنبه رو باید بیاریم بگیم تو برنامه. آره واقعا اینو بخوام بگم، من پالیسی و هدف شبکه 7 رو میگم که ما به خاطر اینکه خدا رو دوست داریم و شما رو دوست داریم اینجا هستیم و هر دوتا هم با همه، یعنی این جدا از هم نیست. خدا میگه، کلام خدا میگه اگه میگی خدا رو دوست دارم مردم رو دوست نداری، دروغگویی. ما نمیخوایم دروغگو باشیم. پس هر کاری که میکنیم برای شماست. و تو این قسمت مسئله سیاست وارده، چون که داره اینقدر تاثیر گذاشته، ولی محدود به سیاست نمیشه. کار ما شفای قلب شماست، نجات شماست. همه ما نجات احتیاج داریم. زندگی درونی شماست، شفای قلب شماست، رابطه های شماست. فقط زندگی فقط سیاست نیست. سیاست هم درست بشه، بگو جمهوری اسلامی هم عوض شه، تو هنوز با زنت با همسرت مشکل خواهی داشت، مگر اینکه یک قدرتی بیاد اینو عوض کنه. خودت افسردگی و خشم تو و اعتیادت رو جمهوری اسلامی نمیتونه برداره. پس ما در شبکه به همه قسمت ها به خاطر اینکه خدا رو دوست داریم و شما رو دوست داریم، برای همین وارد سیاست میشیم، برای اینکه میخوایم که هم در قسمت سیاسی، هم در قسمت خانوادگی، هم در قسمت شخصی، هم دو قسمت روابط برای شما برکت باشیم. و فقط هم حرف نیست. وقتی که جمهوری اسلامی عوض شه، قدرتی که اینو بخوام بگم، قدرتی که در صحبت‌ها ما هست مال ما نیست، پشتش قدرت آسمانیه. امتحان کن. قدرتیه که منو عوض کرده، قلب تو رو عوض کرده، ازدواج منو شفا داده، ازدواج تو رو شفا میده، آرامش رو تو طوفان‌ها به قلب من آورده، تو قلب تو میاره. ما یک هدف بزرگتر داریم و در این 24 ساعت 7 روز هفته، روزی 1 ساعت میدیم، 45 دقیقه. آره اونم 5 روز در هفته میایم که تو این قسمت شما رو خدمت کنیم، شما رو محبت کنیم. شاید هم ترسی هستش، حالا من نه خدایی نکرده به این شخص، چون من توی شبکه 7 دارم کار میکنم، جایگاهی نیستم که از خودمون دفاع کنم، اما شاید هم ترس دارن از آگاهی رسانی، شاید هم ترس دارن خیلی ها از این که بخوایم یه سری دروغ ها رو برملا کنیم. حالا احتمالم داره با اجرای سیاسی من حال نمیکنن مردم که اونو بگید من خودش من میتونم، حالا که شما شوخی ولی علی جان خیلی خوب صحبت کردی. علی جان اینم میخوام بگم، حالا من که نمیشناسم این عزیز رو، ولی میخوام بگم که مثل این میمونه که به یه نفر که اصلا باز کنیم بحث رو، یه مسیحی استاد دانشگاه میشه، میخواد بره کلاس اقتصاد درس بده، یه مسیحی پزشک میشه، یه مسیحی میخواد بره تو کار علم، یه مسیحی تو کار هنر، صنعت. بگیم از علم و صنعت نگو، از اقتصاد نگو، از پزشکی نگو، از فلان، مسیح رو بگو. عزیز من، ما مسیح هستیم ولی ما شهروند این کشوریم، توی جامعه نقش داریم. پس به تمام ایمان من به عنوان یک انسان، به تمام حیطه‌های زندگی من ربط پیدا میکنه. من اگر استاد دانشگاه باید اقتصاد درس بدم، اونجا قرار نیست من کتاب مقدس رو موعظه کنم. حالا فعالیت‌های ما هم که توی این کانال یا کانال دیگه، فعالیت یه حزب که نیستش که. داریم درباره آزادی ایران حرف میزنیم، داریم درباره بی‌عدالتی‌ها و ظلم و ستم‌ها و کشتارهای جمهوری اسلامی حرف میزنیم، داریم درباره حقوق بشر حرف میزنیم. اینا نه تنها تضاد و تناقضی با ایمان مسیحی نداره، باور ما اینه که تو اگر ایمان مسیحی تو جدی میگیری، محبت به همسایه یک حرکت سیاسی اجتماعیه. اصلا نقل قولی هست، عدالت یعنی محبت به همسایه در سطح کل جامعه. پس میخوام بگم که ما اینطوری نیست که زندگی مسیح فقط من و خدا توی دعا و رابطه و موعظه. نه عزیز من، به تمام حیطه‌های زندگی من، شغل من، علم و صنعت، هنر، سیاست، ورزش،
ارزش‌های ایمان مسیحی، ارزش‌های پادشاهی خدا که یک جهان بینیه به تمام دنیای ما، به محیط زیست ما ربط پیدا میکنه. ایران داره آبش نابود میشه، نمیدونم مسائل کشاورزی داره نابود میشه، این ربطی به ایمان مسیحی نداره. ما فقط باید موعظه کنیم؟ نه. پس یک مسیحی که خونده شده نور و نمک باشه، باید نور و نمک تو تمام حیطه‌های جامعه بشری باشه. بله مرسی، ممنونم. واقعا خیلی برای من ارزش داشت، هدف داشتم این سوالو مطرح کردم، نه اینکه وقتمون رو بذاریم حالا روی منتقدین همیشه هستن، خیلی موقع باعث بنای ما و یادگیری ما میشه. حالا گفتم اگه با اجرای سیاسی منه که من میتونم برنامه آشپزی باور کنید بهترم اجرا کنم، اون منم بیار تو اون برنامه، منم بیار تو شما تست بگیریم، نمره بگیریم. آقای ملامت عزیز شما رو هم دعوت کنیم. اما حالا خارج از شوخی اجازه بدید منم یک صحبت دلی رو انجام بدم در قالب مجری این برنامه. من به عنوان یک جوان مسیحی و وقتی میام توی چنین، خب میگن رهبران کلیسا باید شاگردسازی کنن. شاگردسازی کتاب مقدس قسمت اولش هست، اما من یاد میگیرم وقتی که هم صحبت میشم، بجز این که با مهمانان سیاسی مثل آقای ملامت عزیز و دیگران هم صحبت میشم و بار اطلاعاتی من، موضوعی که بهش علاقه‌مند هستم توش رشد میکنم، وقتی میبینم رهبران مسیحی دارن به من با عملشون، با حضورشون، با گفته‌هاشون به هم یاد میدن که نسبت به جامعه خودم، نسبت به مردم مظلوم خودم حساس باشم و واکنش نشون بدم، فکر میکنم یکی از اصول و اتفاقا اولین المان‌های شاگردسازی هستش که به صورت عملی انجام میشه. و من خوشحالم که افتخاریه دکتر ساسان عزیز، شما که شورموز عزیز، شما این خوشبختی منه، واقعا برکت خداونده که شامل من شده و ازتون ممنونم هر سه شما بزرگوار عزیز. اگه اجازه بدید من میخوام آقای ملامت عزیز صحبت پایانی شما با مردم ایرانم داشته باشیم، چون نسبت به اتفاقات امروز و بعد از اون از شما 3 نفر خداحافظی میکنیم. ما 2 دقیقه و نیم تا برنامه داریم. اگه در حد 1 دقیقه جناب ملامت عزیز بفرمایید ممنونتون میشم. پیامی که من دارم واسه مردم داخل از ایران اینه که بی امید نباشین، امیدتون رو به خداوند بذارین، نه به بندگانش. میتونین اسرائیل رو نگاه کنین از یه نمونه. یه ملتی بودن که 78 سال پیش جمعیتشون بود 600,000 نفر. دور مملکتشون عربا، اسلامیا بودن که همهشون میخواسته بودن که نابودشون کنن، ولی این ملت ایمانشون رو دادن به دست خداوند و تلاش خودشون رو کردن، سعی خودشون رو کردن و میبینیم حالا بعد از 77 سال 78 سال موفقن. یکی از قدرتمندترین مملکت‌های خاورمیانه حتی در دنیا در تکنولوژی، و ایران هم میتونه همچین آینده برجسته‌ای داشته باشه واسه اینکه مردمش این قدرت رو دارن. باید خودشون باور بکنن. درسته که سلاح ندارن ولی باید باور رو داشته باشن، بی امید نباشن، ایمانشون به خداوند باشه و همچنین هم بدونن که تنها نیستن. تنها نیستن. غیر از خداوند مردم اسرائیل هم پشت سرشون وایسادن، سفت پشت سرشون وایسادن، حتی اگه امریکا و دنیا نیستش. و به نظر من اگه شما همچین دوستی رو دارین مثل اسرائیل پشت سرتون که خداوند پشت سر اسرائیل، در آینده موفق هستین. هیچ چیز منفی نیستش و من فکر میکنم یه آینده خیلی برجسته‌ای هست واسه ایران و اسرائیل. امیدوارم که این فرصت رو به من بدید که در برنامه‌های دیگه هم بتونم صحبت کنم در این موردی که چجوری این دو ملت با هم دیگه پیوند بودن، دوباره میتونن پیوند باشن واسه موفقیت ایران. بله قطعا استفاده خواهیم کرد. صحبت‌های شما، تجزیه و تحلیلاتون و این پیغام امیدبخشی که دادید بسیار نیاز هستش برای تمام ما. آقایان دکتر ساسان توسلی عزیز و جناب ملامت عزیز، باعث افتخار من بود. متشکرم که امشب ما رو همراهی کردید. سپاس. بله قبل از اینکه بخوایم با هم دیگه بریم داستان جاویدنامو بشنویم، عزیزانی که از طریق یوتیوب برنامه ما رو نگاه میکنن، لایومون تو یوتیوب الان تموم میشه، اما از طریق ماهواره ما داستان جاویدنام عزیزمون رو داریم. قهرمانی که در واقع
به خیابان رفت، میدونست احتمال داره کشته بشه، اما به خیابان رفت برای رویایی که داشت و این رویا همچنان در دل تک تک ما جوانه زده و ادامه داره و تا رسیدن به اون